امشب در 24 درگیری در تنگه هرمز همزمان با انتظار امروز واشنگتن برای پاسخ تهران. I don't know of anyone who thinks it's a good idea for Iran to have a nuclear weapon except the Ayatollah. مارکو روبیو میگه آمریکا نمیتونه اجازه داشتن سلاح هسته‌ای و کنترل تنگه هرمز رو به ایران بده. گزارش سنتکام از حمله به 3 نفتکش مرتبط با ایران در دریای عمان. تهران هشدار داده به محاصره دریایی پاسخ نظامی میده. گزارش رسانه‌ها از درگیری‌های پراکنده در تنگه هرمز. و اختلاف نهادهای امنیتی و نظامی اسرائیل درباره مسیر جنگ با ایران. موساد به دنبال سقوط جمهوری اسلامی، ارتش خواهان نابودی برنامه هسته‌ای. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. همزمان با ادامه درگیری‌های پراکنده نظامی در تنگه هرمز، جی دی ونس معاون رئیس جمهوری آمریکا امروز در نشستی با نخست وزیر قطر درباره جمهوری اسلامی گفتگو می‌کنه. ساعتی پیش هم وزیر خارجه آمریکا گفت واشنگتن امروز منتظر پاسخ جمهوری اسلامی. مارکو روبیو در عین حال گفت ایالات متحده کنترل تنگه هرمز توسط جمهوری اسلامی را قبول نمی‌کنه. در تهران سخنگوی وزارت خارجه گفته بررسی پیشنهادات کاخ سفید همچنان ادامه داره. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید همراه ما. سمیرا، وزیر خارجه آمریکا میگه که امروز منتظر پاسخ ایران هستند. کمی از 10 شب در تهران گذشته، دیگه زمان زیادی برای امروز به وقت ایران باقی نمونده. همینطوره، اینجا ساعت 2:30 بعد از ظهر هست و هنوز روشن نیست که آیا جوابی دریافت شده یا نه. یکی از مهمترین نشانه هایی که الان وجود داره همین سفر فرد قطری آقای آل ثانی وزیر خارجه و نخست وزیر قطر هست به اینجا که اون رو میشه به روشنی به پاسخ جمهوری اسلامی ربط داد. آقای آل ثانی روز گذشته با شهباز شریف نخست وزیر پاکستان یک تماس تلفنی طولانی داشت و پیش از اون آقای عراقچی با پاکستانی ها صحبت کرد بود با آقای اسحاق‌دار همتای پاکستانی خودش. طرف جمهوری اسلامی میگه که هنوز پاسخ نهایی رو ندارند، هنوز به نتیجه نهایی نرسیدند، با ضرب العجل هایی که براشون تعیین میشه کاری ندارند، در وقت خودش هر وقت که خودشون لازم بدونن پاسخ رو خواهند داد. اما این سفری که انجام شده با این سرعت از قبل پیش بینی نشده و در میانه وقتی که حالا وزیر خارجه آمریکا میگه که هر آن منتظریم که جواب رو بگیریم، میتونه تا حدودی این گمان زنی رو مطرح بکنه که جواب جمهوری اسلامی تسلیم آمریکا شده. ما امروز یک سخنرانی کوتاه از سمت آقای ترامپ داشتیم، درش اشاره‌ای به ایران نکرد. ممکنه که بعد از ظهر که به یکی از کلوب‌های گلف خودش در ویرجینیا میره اونجا بخواد راجع به این مسئله صحبت بکنه، روشن نیست. اما برگردم به صحبت‌های آقای روبیو که گفتگوی مفصلی در حضور خبرنگاران کرده. 2 تا وجه مهم داره. یکی همون بحث هسته‌ای است، اون پافشاری که ایالات متحده داره روی نداشتن سلاح هسته‌ای که به معنای عدم غنی‌سازی است، و دیگری بحث تنگه هرمز هست که آقای روبیو پیشتر هم اعلام کرده بود که به هیچ عنوان برای آمریکا پذیرفتنی نیست که جمهوری اسلامی بخواد هیچ گونه کنترلی بر تنگه هرمز داشته باشه، حالا چه بخواد عوارض دریافت بکنه، چه بخواد اجازه بده یا اجازه نده که یک تانکری رد بشه. اینها برای ایالات متحده پذیرفتنی نیست. بریم بخشی از صحبتاش رو بشنویم. همه موافق هستن که ایران دارای سلاح هسته‌ای چیز خوبی نیست و فقط به نفع آیت الله است و فکر کنم سوال این است که شما چیکار میکنین و خب پرزیدنت میخواد یه کاری بکنه در مورد این و نمی‌کنم عدم توافقی روی این وجود داشته باشه. سوال این است که چیکار میکنین در موردش و ما تمام به رئیس جمهوری آمریکا گفتن نمیتونن داشته باشن و این اولین رئیس جمهوری است که واقعا یه کاری میکنه در ارتباط با این و من نمیدونم کسی میخواد باشه موافق نباشه. ما باید یه چیزی بعد امروز متوجه می‌شدیم. ما منتظر پاسخ اونها هستیم، امیدواریم که اونها یک پاسخی بدن که یک فرایند جدی وارد بشیم در مذاکرات. ما ببینیم که گزارش‌هایی است که ایران به دنبال این هست که یک آژانسی رو ایجاد بکنه که ترافیک در تنگه هرمز کنترل بکنه و قابل پذیرش نیست این موضوع. ما می‌خوان عادل‌سازی بکنن، کنترل خودشون رو روی آبراهای بین‌المللی و این غیر قابل قبول هست، قانونی نیست و چیزی که اونها باید انجام بدن اینه که اگه اونها به دنبال این هستن که کنترل آبراهای بین‌المللی رو عادی سازی بکنن، این قابل پذیرش نیست. ولی خب ما
ما منتظر هستیم که امروز یه پاسخی به ما بدن. هنوز چیزی به دستمون نرسیده، در ساعات اخیر شاید برسه، و خب سیستم خیلی شکننده هست و کار نمیکنه و ممکنه این همینه که مانع شده باشه برای این کار. فرداد گفته شده هم از سمت آقای ترامپ هم از سمت آقای روبیو که نقض آتش بس اتفاق نیفتاده. این همین حرف رو آقای هکسس هم زده زمانی که جمهوری اسلامی به اماراتی ها حمله کرد. میگن که نقض آتش بس اتفاق نیفتاده، با حمله ایالات متحده هم چنین نقضی اتفاق نیفتاده. دو طرف هنوز اراده انجام مذاکره رو دارند. صحبت کردیم، به خاطر همین طرف قطری اینجاست، به خاطر همین آقای روبیو میگه جواب رو منتظریم بگیریم ببینیم چطوره که میتونیم وارد یک مجموعه مذاکره بشیم یا نه. ولی به رغم همه اینها در آبهای جنوبی ایران همچنان درگیری ها ادامه داره. از یک سمت ایالات متحده در تلاش تا همه جوره محاصره دریایی رو نگه داره. امروز به 2 تا از تانکرهایی که خالی عازم بنادر ایران بودن حمله کردن. تصاویر آتش سوزی هاش هم منتشر شده توسط سنتکام. از اون سمت جمهوری اسلامی هم در تلاشه که تنگه هرمز رو بسته دست خودش نگه داره و به هیچ عنوان اجازه نده که از اونجا بخواد شناوری عبور بکنه. درگیری ها در این زمینه همچنان ادامه داره، ولی خب از این طرف هم بحث ها اخبار راجع به مذاکرات داره شنیده میشه. آتلانتیک یک مقاله رو منتشر کرده که همین چند دقیقه پیش منتشر شده. 5 تا منبع فرداد با نویسنده این مقاله صحبت کردن، منابعی که مشاوران آقای ترامپ هستند یا کسانی هستند که خارج از کاخ سفید به او مشاوره میدن. اونها میگن آقای ترامپ حوصله‌اش سر رفته از این جنگ و میخواد هر جور شده این جنگ رو تمام بکنه و آماده است که هر چیزی هم به دست آورد رو به عنوان پیروزی عرضه بکنه به مردم آمریکا. این تیتری که انتخاب کردن که حوصله‌اش سر رفته خیلی من رو یاد یکی از مصاحبه‌های آقای ترامپ انداخت که هولوش 1 ماه پیش هنوز جنگ در جریان بود، انداخت که خبرنگار همین رو با همین کلمه برد شدن، حوصله سر رفتن از آقای ترامپ پرسید و آقای ترامپ گفت که اصلا اینطوری نیست و او تمام حوصله جهان رو داره که بخواد این جنگ رو ادامه بده و اجازه نده که کسی بخواد به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. که این تقابل این تیتر امروز با اون صحبتایی که اون زمان آقای ترامپ کرد و رد کرد که بخواد براش چنین اتفاقی بیفته، چرا که افکار عمومی اینجا راجع به آقای ترامپ چنین نکته‌ای رو مطرح میکنن. این در خور توجه است که آتلانتیک چنین تیتر رو انتخاب کرده و مشاوران هم میگن که حتی اگر که به شکل فرمال و رسمی یک توافق نخواد انعقاد بشه، باز ایالات متحده مایل نیست که حملات نظامی رو مخصوصا در حالی که سفر پکن رو ما در پیش داریم هفته آینده بخواد از سر بگیره. ممنونم از تو سمیرا قرایی، همکارم از کاخ سفید. با وجود اینکه آمریکا میگه کنترل جمهوری اسلامی بر تنگه هرمز رو تحمل نمیکنه، ساعتی پیش محمد مخبر، مشاور و دستیار رهبر جمهوری اسلامی گفت کنترل تنگه هرمز به جمهوری اسلامی امکانی در حد بمب اتم میده و تهران نباید هیچ وقت این تنگه رو از دست بده. مخبر در عین حال گفت در درگیری‌های اخیر اماراتی‌ها تنبیه شدن و باز هم تنبیه میشن. سالها ما از این موهبت غفلت کردیم. این در حقیقت یه امکانیه در حد بمب اتم، یعنی وقتی یه جایی دست شما باشه که با یک در حقیقت تصمیم کل اقتصاد دنیا رو متأثر کنید، خب این امکان بسیار بسیار بزرگیه. ما این چیزی که با تقریبا این جنگ به دست آوردیم به هیچ وجه از دست نخواهیم داد. حالا اگر به لحاظ مسائل بین المللی بتونیم در حقیقت رژیم رو عوض کنیم، رژیم تنگی را عوض کنیم، ورنه با قوانین داخلی خودمون این کار رو خواهیم کرد. اینا تنبیه شدن، بیشتر تنبیه خواهند کرد. اینا بالاخره مدت‌ها شعار میدادن که بهشت امنیت سرمایه گذاری است. امروز نقطه‌ای شدن که بزرگترین مهاجرت سرمایه داره از این کشورها داره اتفاق میفته و آسیب شد دیدن بیشتر خواهند دید. لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی از هلسینکی، و ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق و عضو کمیته مبارزه با تروریسم سازمان امنیت داخلی آمریکا از واشنگتن با ما هستن. ممنونم از هر دوی شما. خانم مروتی، آقای مخبر خیلی بیراه نمیگه اینطور نیست، حتی شاید اتفاقا از سلاح هسته‌ای هم برای ایران بهتر باشه، برای اینکه سلاح هسته‌ای رو به راحتی نمیتونن استفاده بکنن، اما
زورشون رو در تنگه هرمز هر لحظه میتونن ازش استفاده بکنن. حتی اگر واقعا بخوان به یک توافقی با آمریکایی‌ها برسن، چطور میشه تضمین کرد امنیت تنگه هرمز رو؟ برای اینکه در هر لحظه جمهوری اسلامی با 4 تا پهپاد میتونه دوباره امنیت این تنگه رو به خطر بندازه. با درود خدمت شما مهمان ارجمندتون. ببینید ما میتونیم نکته مقابل این را هم ببینیم، یعنی اینکه تنگه هرمز میتونه تبدیل به کارتی علیه جمهوری اسلامی بشه. درسته فعلا جمهوری اسلامی تنگه هرمز رو مسدود کرده، اما این فقط آمریکا نیست که از این مسئله ناراحت و خشمگینه، بلکه دولت‌های عربی، کشورهای حوزه خلیج فارس به شدت با این مسئله مخالفت میکنن، چون مشخصا امنیت و اقتصاد اونها رو مورد حمله قرار داده. اگر چون این چیزی اتفاق بیفته چند نتیجه رو خواهد داشت. یک، اون هژمونی و اون تسلطی که دولت ایالات متحده به طور مداوم میخواد در سطح جهانی داشته باشه زیر سوال میره. این تبدیل به سنتی، تبدیل به عرفی میشه برای کشورهای دیگری که در مجاور تنگه‌های بین‌المللی یا کانال‌های بین‌المللی هستن، که این کانال‌های تنگه‌های بین‌المللی در واقع شکل عبور ترانزیت رو دارن، یعنی کشورها نباید اونو، کشورهای به اصطلاح نزدیکشون نباید اونها رو در انحصار خودشون داشته باشن. خب هم هژمونی آمریکا زیر سوال میره، هم سنتی برای کشورهای دیگر خواهد شد و هم این برگ برنده برای جمهوری اسلامی به این شیوه است که هر زمان که لازم ببینه ازش استفاده میکنه. بنابراین به نظر من اتفاقا برعکس جواب خواهد داد، یعنی آمریکا، کشورهای عربی، احتمالاً دیگر کشورهای منطقه، حتی اسرائیل، اینها تلاش خواهند کرد که این برگ برنده رو از دست جمهوری اسلامی خارج کنن و اساساً اجازه ندن جمهوری اسلامی برخلاف قوانین و خلاف حقوق بین‌الملل دریاها، کنوانسیون 1982 عمل کنه. یعنی من فکر میکنم در نهایت علیرغم اینکه جمهوری اسلامی میخواد از مسئله تنگه هرمز استفاده کنه، اما در نهایت موفق نخواهد شد، چون میتونه سنت خطرناکی درست کنه، چون میتونه کشورهای عربی رو به سمت یک ائتلاف علیه ایران سوق بده، چون میتونه با این کار حتی کشورهای دوست مانند روسیه، مانند مخصوصا چین رو که به هر حال در ایران با ایران در ارتباط نزدیکی است، و حتی اون رو هم وادار کنه که علیه جمهوری اسلامی به اصطلاح مقابله کنن یا اقدام انجام بدن یا از حمایتایی که میتونن داشته باشن خودداری کنن. بنابراین این دقیقاً این مثل قماری که جمهوری اسلامی داره انجام میده. آقای روشندل، من میفهمم که اگر جنگ تمام بشه، توافقی صورت بگیره، خب ایران میتونه این فشاری رو که بر تنگه هرمز وارد کرده برداره. برای هر لحظه دیگری، هر درگیری دیگری، هر نزاع دیگری پیش بیاد، خب دوباره میتونه اون رو فعال بکنه. به جز سقوط جمهوری اسلامی چه مکانیزم دیگری اصلا میشه متصور شد برای تضمین امنیت این آبراه بین‌المللی؟ خدمت شما جناب فرهزاد و مهمان عزیز برنامه خدمت شما عرض کنم. ببینید، حالت تصاعدی بحران در جنگ بین ایران و آمریکا به جایی رسید بعد از بحثایی که اختلاف نظرهایی که روی بحث هسته‌ای و موشکی و نیابتی بود، به بستن تنگه هرمز از طرف جمهوری اسلامی و محاصره دریایی عملکرد متقابل ایالات متحده آمریکا که هر دو از این برمان برگ برنده در دستشون استفاده میکنن. وضعیتی که الان در داخل داره اتفاق میفته، شکافی که بین نهادهای دولتی هست برای ادامه بستن تنگه هرمز یا گشایش که وزارت خارجه طبیعتاً متهم اصلی است از طرف کمیسیون امنیت ملی و سیاست خارجی مجلس، ولی در اون طرف قضیه کشورهای عربی جدا از مسئله تغییر نظام سیاسی ایران که دقیقاً برمیگردن به سوال مشخص شما که اگر جمهوری اسلامی به یک توافق هم با آمریکا برسه، طبیعتاً این حکومت حتی تغییر سیاسی هم توش اتفاق بیفته، کماکان در حالت پنهان یک ائتلاف تقریباً مشخصی به نام امنیت دست جمعی رو که اغلب از کشورهای عربی منطقه خواهند بود ما در آینده خاورمیانه شاهد خواهیم بود، به خاطر اینکه بحران‌هایی در منطقه منشأ ظهور پیدا کردن با جنگ ایران و آمریکا که هر لحظه میتونه عاملی برای ایجاد بی‌ثباتی مجدد باشه. بستن تنگه هرمز یک ابزاری هستش که جمهوری اسلامی حتی تغییر نظام سیاسی هم اتفاق بیفته طبیعتاً این نگرانی رو رفع نخواهد کرد. یک اینه که یک امنیت دست جمعی اتفاق بیفته. حالت دومی که هر حکومتی در آینده سر کار بیاد روی این مسئله، روی
پایبندی به نرم‌ها و هنجارهای بین‌المللی، اون چیزی که در سال 1982 حقوق دریاها رو جمهوری اسلامی امضا نکرده، طبیعتاً دولت آینده و حکومت آینده ایران رو ملزم خواهند کرد که به این مسئله متعهد باشه. هرچند که خب طبق حقوق بین‌الملل عرفی علیرغم اینکه ایران این رو امضا نکرده حقوق دریاها رو، با این حال بیشترین مفاد این توافقنامه حالت الزام آور داره. پس میشه گفت در دو حالت هم کشورهای منطقه روی این مسئله حساس خواهند بود و دومی که حکومت آینده ایران 100% در یک شکل دیگه بیشتر باید با مقررات بین‌الملل همسو باشه. خانم مروتی، همونطور که خودتون هم اشاره کردید، کشورهای حاشیه خلیج فارس به خصوص عمان، امارات، قطر، بحرین، کویت و تا اندازه سعودی ها هم به شدت به این تنگه نیازمند هستند. تا این لحظه به نظر میرسه که حافظه اصلی امنیت اون کم و بیش ایالات متحده آمریکا بوده. با توجه به اینکه این شاهرگ اصلی اقتصادی برای این کشورها هست، آیا میشه تصور کرد که ائتلافی صورت بگیره این کشورها خودشون دست به اقدامی بزنن برای تضمین امنیت این آبراه؟ اماراتی‌ها سیگنال هایی دادن ولی در مورد مابقی به نظر میسه که کمی محتاط هستن. ببینید این احتیاطی که وجود داره فعلا سعی میکنن در حد توان تا اونجایی که ممکنه از طریق دیپلماسی مسئله رو حل و فصل کنن، ولی اهمیت خود تنگه و اقدامی که جمهوری اسلامی انجام داده اونقدر زیاد است که این کشورها در نهایت نوعی ائتلاف را درست کنن. نمیگیم نوعی مثلا ائتلاف به سبک ناتو یا نوعی ناتو عربی به وجود بیاد، اما اینها نه فقط در برابر جمهوری اسلامی تجربه شد برای اینها که تا اونجایی که ممکنه خودشون رو از اون چتر حمایتی که ایالات متحده برای اونها درست کرده بود از اون استفاده کنن، ولی یک چتر حمایتی مستقل رو هم درست کنن که در صورتی که ایالات متحده نتواند از منافع اینها حمایت کنه، خودشون بتوانند در یک ائتلاف منطقه‌ای از این منافع مشترک استفاده کنن. من فکر می‌کنم در چنین موقعیتی که از نتایج و بازتابی که این جنگ ایجاد کرده و ایجاد خواهد کرد در آینده، تغییر نظم به اصطلاح مستقری که در منطقه وجود داره، یعنی خود منطقه خلیج فارس به سمت نوعی نظم امنیتی جدید پیش خواهد رفت که در اون ائتلاف‌های جدید، اتحادهای جدید، دوستی‌های جدید و به احتمال بسیار زیاد به اصطلاح اون توازن قوا به شکل جدیدی شکل میگیره. حتی افزایش توان نظامی کشورهای منطقه، کشورهای مانند امارات متحده که کشور کوچکی هستن ولی به طور مشخص سالیانه داره اون بودجه نظامی خودش رو افزایش میده، یا دولت عربستان همینطور، دیگر کشورهای منطقه و کشورهای خارج از حوزه خلیج فارس مثل خود مثلا ترکیه یا پاکستان هم همین اقدام انجام خواهند داد. یعنی هر اقدام اونها به طور دومینوار باعث میشه که کشورهای دیگر هم اونها هم به نحوی در درون خودشون، در سیاست داخلی و سیاست خارجیشون تغییراتی رو درست کنن. بنابراین در موقعیت حاضر خیلی برای این کشورها مهمه که بتوانند اون در واقع امنیت تنگه هرمز را به نحوی در دست بگیرن و اجازه ندن جمهوری اسلامی بیشتر از این اون رو در دست بگیره. و از طرف دیگر ایالات متحده وضعیت موجود براش نوعی آزمایشی، براش نوعی امتحانه که چقدر میتواند منافع متحدان سنتی و استراتژیک خودش رو در این منطقه تأمین کنه. اگر نتونه در مورد مسئله تنگه هرمز و باز کردنش ایالات متحده اقدامی انجام بده یا به اصطلاح موفق بشه، عملاً بسیاری از این متحدان ممکنه از ایالات متحده فاصله بگیرن یا شرکای استراتژیک جدیدی مانند چین یا روسیه رو جایگزین کنن و این میتونه برای ایالات متحده خطرناک باشه. بنابراین در مرحله موجود ما زورآزمایی جمهوری اسلامی و آمریکا رو می‌بینیم و اگر آمریکا نتونه به اون چیزی که میخواد دسترسی پیدا کنه، فقط مسئله تنگه هرمز نخواهد بود، هژمونی شده در خلیج فارس، هژمونی شده در خاورمیانه از دست میده یا به نوعی زیر سوال خواهد رفت. بنابراین این زورآزمایی فعلا باقیه و آخرین جمله‌ام اینه که دولت آمریکا از به اصطلاح از جنگ به عنوان آخرین حربه دیپلماسی در چنین موقعیتی استفاده میکنه، نه اینکه اونو حذف کنه، ولی همراه با مذاکرات سعی میکنه اگر لازم باشه مجددا برگرده به سمت جنگ. آقای روشندل خانم مروتی به خطر موقعیت هژمونیک آمریکا در منطقه اشاره کرد.
تمام این کشورهای منطقه میزبان پایگاه‌های آمریکایی هستند. اگر این جنگ با یک شکل نامشخصی شبیه به وضعیت فعلی فقط شاید با توافق هسته به پایان برسه، خب ممکنه خیلی از این دولت‌ها فکر بکنن چه امتیازی ما داریم میگیریم از میزبانی این پایگاه‌های آمریکا. برای آمریکا هم طبیعتاً موقعیتش در منطقه به خطر میفته. من نمیدونم در آغاز جنگ آیا واقعاً سقوط جمهوری اسلامی جزء برنامه‌شون بوده یا نه، شاید تمرکز واقعاً فقط بر برنامه هسته‌ای و موشکی بوده. اما الان وضعیت به جایی رسیده که تصور بکنید حتی در صورت یک توافق هسته‌ای امارات متحده عربی، قطر، کویت، بحرین، اینها چطور قرار هست در کنار یک حکومت بسیار یاغی انقلابی در بالای سرشون زندگی بکنن که هر لحظه میتونه امنیت اونها رو به مخاطره بندازه، سرمایه‌گذاری‌های بین‌المللی رو میتونه متزلزل بکنه. آیا الان خواسته یا ناخواسته به موقعیتی نرسیدیم که چاره‌ای هم برای ایالات متحده هم به خصوص برای کشورهای شورای همکاری خلیج فارس باقی نمونده جز اینکه راهی برای تغییر واقعی و معنادار رژیم ایران پیدا بکنن؟ بله، قطعا من با فرمایش شما موافقم، به این دلیل که کشورهای عربی در ابتدا تلاش میکردند که یک نقش میانجیگرانه رو داشته باشند. قطر، عمان که به ویژه میزبان مذاکرات هسته‌ای ایران و آمریکا بود، اصلا قصدشون این نبود که ابعاد بحران به سمتی بره که مسئله تغییر نظام سیاسی ایران مطالبه بشه. یا حتی عربستان، برادر محمد بن سلمان خالد اومد یک نامه ای رو آورد سال گذشته قبل از حتی جنگ 12 روزه فکر کنم. منظور این که کشورهای عربی اصلا انتظار داشتن که این درجه از آمادگی در نیروهای مسلح جمهوری اسلامی باشه که کشورهای عربی رو به عنوان به اصطلاح هدفهای مشخص انتخاب بکنن. در حال حاضر فکر میکنم اون درجه از شکافی که در داخل کشور وجود داره بر سر تداوم بسته شدن تنگه هرمز یا گشایشی به طور موقتی و تاکتیکی، میشه در حالت کلی اینو عنوان کرد که چند تا احتمال مهم رو ما باید در نظر بگیریم. یکیش اینه که طبق صحبت‌هایی که پشت پرده البته قابل پیش بینی بود مطرح کرده بودم اینا رو آقای میثم ظهوریان که عضو کمیسیون اقتصادی مجلس، موقعی که برمیگرده میگه مذاکراتی که ما داشتیم با وزارت خارجه قبل از شروع جنگ مبنی بر بستن تنگه هرمز، به شدت نگران بود وزارت خارجه که مبادا این کارو بکنیم. حتی آمریکا که سهل چین هم به ما حمله میکنه، ولی اون سیاست میدان باعث میشه که این نماینده مجلس بیاد بگه که این سیاست درستی بود. آقای مخبر مثلا میاد امروز مطرح میکنه که بهش هم اشاره شد. منظورم اینه که هر چقدر این وضعیت بسته شدن تنگه هرمز ادامه پیدا بکنه، کارت بازی میدان در داخل پررنگتر از کارت بازی دیپلماتیک خواهد بود. در خارج از کشورم به همین شکله. یعنی اگر جمهوری اسلامی همین رویه رو ادامه بده، تعداد بیشتری از کشورهای عربی ممکنه دقیقاً رو به صورت مواضع سیاسی روشن خودشون اعلام بکنن که باید یک اقدام جهانی صورت بگیره که جمهوری اسلامی نظام سیاسیش تغییر بکنه. ممنونم از شما ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق، و لیلا مروتی، تحلیلگر سیاسی. با ادامه درگیری‌های پراکنده در تنگه هرمز، تهران هشدار داده از این پس به محاصره دریایی پاسخ نظامی میده. وزیر خارجه ایران هم واشنگتن رو متهم کرده با ماجراجویی نظامی. به گفته او بیخردانه دیپلماسی رو قربانی میکنه. این صحبت‌ها در شرایطی که ساعتی پیش همونطور که اشاره شد فرماندهی مرکزی آمریکا اعلام کرد 2 نفتکش با پرچم ایران رو در دریای عمان هدف قرار داده و متوقف کرده. فرمانده سنتکام گفته تاکنون 10 کشتی تجاری هم مجبور به تغییر مسیر شدند. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو، به ما پیوسته. آقای خلدی، این شرایطی که در تنگه هرمز، دریای عمان و خلیج فارس به وجود آمده، به نظر میسه که جنگ نفتکشا رو شبیه بازی کرده. تا کجا به نظرتون اقتصاد جهان میتونه تحمل بکنه این شرایط رو و اصلا آیا راهکار دیپلماتیکی الان در افق دیده میشه برای پایان این نزاع؟ خدمتتون درود میفرستم چون به فرزاد گرامی و خدمت مردم دلاور ایران.
اجازه بدید از گفتگوی قبلیتون با جناب روشندل و خانم دکتر مروتی شروع بکنم. اونجایی که حضرت عالی فرمودید که این فشار جمهوری اسلامی به تنگه هرمز میتونه تکرار بشه و من خوشبختم که شما از کلمه فشار استفاده کردید، برای اینکه کلمه کنترل کلمه دقیقی نیست. به نظر میرسه که وقتی که امارات میتونه ترانسپاندرهای یعنی کشتی‌های نفتکشش رو خاموش بکنه و یک جوری از این بلبشویی که ایجاد شده در تنگه هرمز عبور بکنه، آشکارا نه ایالات متحده آمریکا در حالی که الان داریم صحبت میکنیم و در این 3 هفته گذشته، نه جمهوری اسلامی و به طور اخص سپاه پاسداران، هیچ کدومشون تسلط مطلق نظامی بر منطقه تنگه هرمز نداشتن و ندارن. به خصوص که دوباره در این اوضاع حسین قلی خانی، جمهوری اسلامی همین چند ساعت پیش سپاه پاسدارانش حمله کرد به یک کشتی که برای قاچاق نفت خودشون ازش استفاده می‌کردن و ملوانان چینی توش بودن و هستن. خب بنابراین این نشون دهنده این هستش که ایالات متحده آمریکا و رهبری پرزیدنت ترامپ احساس میکنه که آمریکا با به خصوص گزارشی که امروز در مورد میزان شغل‌هایی که اضافه شده به بازار کار آمریکا و مانند اون، احساس میکنه که کماکان میتونه این رو ادامه بده و جنبش ماگا رو اونجوری که دوست داره باز تعریف بکنه و این بقیده من یه قمار هست که داره پرزیدنت ترامپ میکنه، قماری که بر اساس تعیین کردن حوزه‌های انتخاباتی در ایالت‌های بسیار مهم داره در یک جای دیگه رقم میخوره، در بازار اقتصاد آمریکا رقم میخوره، نفتی که امریکا داره میفروشه و وابستگی رو، محور وابستگی اقتصادی داره از خاورمیانه به نوعی منتقل میشه به ایالات متحده. اما از سوی دیگه شرکت‌های نفت آمریکایی حاضر نیستن اونجوری که به اصطلاح پرزیدنت ترامپ دوست داره سرمایه گذاری بکنن، توسعه بدن. پس میمونن اروپایی‌ها. چقدر اروپایی ها میتونن تحمل بکنن این رو؟ به نظر من اروپایی ها طاقتشون داره به سر میاد و یعنی پرزیدنت ماکرون ناو هواپیمابر شارل دوگل رو نمیفرستاد که دیروز شما گزارش فرمودید و واقعا سپاسگزارم به خاطر گزارش دیروزتون، برای اینکه وقتی که ناو هواپیمابر شارل دوگل حتی بیاد به منطقه اقیانوس هند شمالی، به منطقه دریای عرب برسه، نمیتونه به این سادگی ها خودش رو از این درگیری دور نگه داره. به علاوه این که فرانسه بر اساس پیمان دفاعی که با امارات داره، نه با ابوظبی، با کل امارات داره و از 1995 دائم تمدید شده و پایگاهایی که داره، ملزم هست. امارات میتونه فرانسه رو به دیوان دادگستری بین‌المللی بکشونه و ازش شکایت بکنه اگر فرانسوی‌ها از امارات دفاع نکنن. بنابراین من فکر میکنم، من اقتصاددان نیستم، ولی بر اساس دانشی که از ژئوپلیتیک اقتصادی دارم میتونم خدمتتون عرض بکنم من نمیبینم که اقتصاد دنیا بیشتر از 6 هفته 7 هفته بتونه واقعا تحمل بکنه این وضعیتی رو که در تنگه هرمز وجود داره. آقای قلی، همه دارن سناریوهای خروج از این بحران رو مطرح میکنن، ولی خب هستن زخم‌هایی در جهان که به راحتی ترمیم نمیشن، برای سالها، برای دهه‌ها باقی میمونن. شما خودتون پژوهشگر تاریخ هستید، آیا فکر میکنید تنگه هرمز برای ایالات متحده میتونه شبیه کانال سوئز برای بریتانیا بشه؟ این خطری هست که وجود داره و من قدری با خوشنودی شگفت زده هستم که شما این قیاس رو اعلام فرمودید، برای اینکه یکی از باهوشترین، با سابقه ترین، توانمندترین نخست وزیرهای بریتانیا، یعنی سر انتونی ایدن که وزیر خارجه و جنگ بود در دوران جنگ جهانی دوم، اول وزیر جنگ بود، بعد وزیر خارجه بود و معاون چرچیل بود، زبان فارسی و عربی رو به روانی صحبت میکرد و به خصوص خاورمیانه رو به خوبی میشناخت. تجربه جنگ جهانی اول و دوم رو هر دوتاش رو داشت و به خاطر سوء محاسبه‌ای که کرد، نه تنها باعث شد که اقدامی که بریتانیا
و فرانسه کردن باعث به پایان رسیدن امپراتوری های فرانسه و بریتانیا بشه، برای اینکه پرزیدنت آیزنهاور ناخشنود بود از اینکه ناآگاه مونده بود در مورد این قضیه، بلکه باعث شدن که قضیه بین اسرائیل و کشورهای عربی بیش از پیش پیچیده بشه. من البته با این نظریاتی که توی فارین افیرز و اینجاها میاد مخالف هستم که میگن که توافق ابراهیم شکست خورده. نه، اتفاقا توافق ابراهیم در شکلی که وجود داره بیشتر تقویت شده. خود شما متخصص امور امارات هستید، به نظر من خیلی خوب میدونید که اماراتی ها الان چقدر رابطهشون با اسرائیل نزدیکتر شده و موجودیت خودشون رو در خطر میبینن از طرف جمهوری اسلامی. چه کسی متحد طبیعی امارات در این شرایط؟ نه لزوما عربستان سعودی، بلکه اسرائیل. بنابراین ناتو عربی اتفاقا برخلاف تصور ممکن هست هسته اصلیش بین بحرین، امارات و اسرائیل رقم بخوره و عربستان سعودی با بیمیلی بدون اینکه واردش بشه بهش بپیونده. و یک نکته دیگه رو هم خدمتتون عرض بکنم. عربستان سعودی ها گفتن که اگر جمهوری اسلامی تکلیفش تعیین نشه غیر قابل کنترل خواهد بود. بعد تکذیب کردن اینو، بعد معلوم شد که همچین حرفی رو زدن. بنابراین برخلاف اون چیزی که بسیاری از همکارانم میگن، به نظر من میرسه که اتفاقاً این کاری که این بلایی که جمهوری اسلامی هم سر خودش آورد، هم سر تنگه هرمز آورد و هم داره سر مردم ایران میاره، اتفاقا باعث ممکنه بشه که در میان مدت عربستان سعودی و امارات به هم دیگه نزدیکتر بشن و خیلی از اختلافاتشون رو به خاطر تهدید موجودیتی جمهوری اسلامی کنار بگذارن. اما در مورد تنگه هرمز ممکن هستش که یک کنوانسیون اتفاقاً پس از تمام این مسائل برای اینکه رژیم تنگه هرمز رو تعیین بکنه نهایتاً بسته بشه. ولی اونجوری که ما توی قضیه دریای خزر دیدیم، اگر جمهوری اسلامی سر کار بمونه، من گمان نمی کنم که از نظر منافع بلند مدت استراتژیک ایران چون این کنوانسیونی در مورد قاعده‌مند کردن عبور و مرور از تنگه هرمز به سود ایران پس از جمهوری اسلامی باشه. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. اسرائیل هیوم میگه اختلاف میان موساد و ارتش اسرائیل درباره هدف نهایی جنگ در ایران ادامه داره. بر اساس این ارزیابی موساد سرنگونی جمهوری اسلامی رو هدف اصلی میدونه، در حالی که ارتش بر نابودی برنامه هسته‌ای ایران تاکید داره. طبق این گزارش موساد بر این باوره که فشارهای امنیتی، اقتصادی و روانی میتونه زمینه اعتراضات گسترده داخلی رو در ایران فراهم کنه، اعتراضاتی که در نهایت به فروپاشی حکومت منجر بشه. در مقابل ارتش اسرائیلی نگاه رو بیش از حد بلند پروازانه و غیر واقع بینانه میدونه. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو به ما پیوسته. آقای سبتی، پیش از هر چیز نظر خود شما رو بپرسم، آیا به نظرتون چنین خواستی بیش از اندازه همطور که ارتش باور داره بلند پروازانه است؟ شب بخیر به شما و بینندگان. ببینید، در طول تاریخ اسرائیل، ارتش اسرائیل مخصوصاً بعد از جنگ 73 به بعد خیلی محتاط تر شد و همیشه نظرهاشو به صورت محتاطانه میگه و گاهی وقتا میگه مثلا همچین مسئله ممکن نیست و موساد جسورتر هست به خاطر اون ماهیت مأموریت‌هاش و در خارج کار کردن‌هاش. این یک جور شجاعت و یک جور راحت تر بودن کار رو برای موساد به وجود میاره. ارتش چون هم داخل اسرائیل مسئول هست، هم خارج اسرائیل مسئول است یا در مرزها مسئول است، پس براش یکم سخت‌تر قبول کردن. و ما باید الان توجه کنیم به مسئله هم که دقیقاً سیاسی نیست، ولی شاید ممکنه ارتش اسرائیل به اون آینده نزدیک خودش هم نگاه میکنه. ببینید الان آجودان نظامی آقای نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل، آقای رومان گوفمن، داره تعیین میشه به عنوان رئیس موساد و شاید ارتش اسرائیل مثلا میدونید یک منافعی هم داره و میخواد مثلا خودش رو جلوتر بندازه، پس میاد میگه نه این کار از طریق موساد ممکن نیست، چون میخواد مثلا اون شخص آقای رومان که به نخست وزیر نزدیکتر هست مثلا او رو یه مقدار کنارتر بزنه و اونجور بهش اجازه نده که مثلا اینقدر نزدیک باشه یا مأموریت‌هاش رو
بیشتر جلوه بده. پس این رقابت وجود داره، ولی ببینید دست آخر چیزی که تعیین میکنه اون مسئله حیاتی یا اون ماهیتی هست که باید انجام بشه و درست اون کاری که باید در مقابل جمهوری اسلامی مخصوصا پیش ببرن. همونطور که در این دو جنگ دیدیم که چیزی که قبول شده بود مخصوصا در جنگ جوان نظر ارتش بوده و از نظر بمباران هوایی، از نظر هدف گرفتن اشخاص عالی رتبه نظام جمهوری اسلامی، اینها بیشتر آخرش نظر ارتش بود و همکاری که به وجود اومد بالاخره تمام مأموریت‌ها رو انجام دادن. اگر واقعا بنابر تغییر رژیم توسط عملیات اطلاعاتی به واسطه موساد در ایران باشه، به نظرتون این جنگ جدیدی، جنگ 40 روزه، حالا اگر هنوز ادامه دار اون رو بدونیم 60 خورده رو 70 روزه، کمک کرده یا شرایط رو دشوارتر کرده برای سرنگونی از داخل به واسطه اعتراضات؟ الان نظری که بیشتر پژوهشگرا هم در مؤسسه ما و هم در راه‌های دیگه دارن اینه که ما الان در یک ایستگاه وسط راه هستیم و راه به پایان نرسیده. حالا میتونن چپی باشن، میتونن راستی باشن، میتونن موافق انداختن رژیم باشن، میخوان مخالف باشن، ولی همه بر این عقیده هستن چون به خاطر رفتار آقای ترامپ، به خاطر سخت تر شدن پوسته نظام، نه به خاطر اینکه مثلا این یک تغییر عادی بود، نه، در واقع نظام خامنه‌ای افتاد و الان یه حکومت نظامی به وجود اومده در جمهوری اسلامی، در ایران، بر سر مردم ایران که واقعا این زجر رو میکشن. اما همه متفق القول هستن که این آخر راه نیست و آخرش چه دیرتر چه زودتر، و مسئله دیرتر و زودتر الان 10 سال نیست، شاید مثلا ممکنه چند اینو میفهمم، ولی سوالم این بود آقای سبتی که جنگ به نظرتون به سرنگونی کمک کرده یا اون رو به تأخیر انداخته؟ بله، من به همین موضوع درست میخواستم برسم و به خاطر همین، به خاطر سخت‌تر شدن اونها، جنگ جدیدی به نظر میاد که دوباره واقع خواهد شد. شما همین امشب و دیشب رو ببینید، اونها دنبال دردسر میگردن. حمله به امارات چرا باید انجام بشه؟ اونها در واقع دارن اسرائیل رو میسنجن، آمریکا رو میسنجن و میخوان ببینن آیا عکس العملی به خاطر یک همراه شاید ضعیفتر آیا انجام خواهد شد یا نه. اگر به اسرائیل حمله کنن شکی نیست واقعا، و همینطور اسرائیل جری‌تر شده بر ضد حزب الله. پس ما میبینیم که چرخه داره میچرخه به سوی یک راند بعدی. ممنونم از شما. بن سبتی، پژوهشگر ایران و اسرائیل از تل‌آویو با ما. از دقایق پیش در لس آنجلس جلسه تفهیم اتهام شمیم مافی ایرانی ساکن آمریکا که حدود 1 ماه پیش به اتهام قاچاق سلاح برای جمهوری اسلامی دستگیر شد در دادسرای عمومی این شهر برگزار شده. مافی به نقض قوانین فدرال و دلالی در فروش تسلیحات ایرانی متهمه و در صورت محکومیت با 20 سال زندان میتونه روبرو بشه. خبرنگارمون نیلوفر منصوری از مقابل این دادگاه در لس آنجلس به ما پیوسته. نیلوفر، چه گذشت تا این لحظه در دادگاه؟ فرد جلسه تفهیم اتهام هنوز شروع نشده. من در ادوارد رویبل کورت هاوس هستم. در محوطه بیرونی جلسه داخل شرکت کردم اما هنوز شروع نشده بود، تأخیر داشت. جلسه است که قرار اتهامات خانم شمیم مافی قرائت بشه توسط دادگاه و آیا او میپذیره این اتهامات رو یا نه چیزی است که در دقایق آینده مشخص خواهد شد. اما اتهاماتی که FBI و همینطور دادسرای عمومی ناحیه مرکزی کالیفرنیا به شمیم مافی یا در شناسنامه‌اش آمده راحله مافی نسبت دادن اینه که او توسط یک شرکت مستقر در عمان که این شرکت گفته شده بوده که کارهای نقل و انتقال دارو و تجهیزات پزشکی رو میکنه که مقام‌های آمریکایی این رو زیر سوال بردن، از طریق این شرکت کار واسطه‌گری و میانجیگری برای فروش تسلیحات نظامی از وزارت دفاع جمهوری اسلامی و سپاه به ارتش سودان میکرده. یعنی او طبق این اتهامات نقش یک واسطه رو بازی میکرده، کاری میکرده که خب مهمات، میلیون ها فشنگ، هزاران چاشنی بمب و مهمات و همینطور پهپادهای مهاجر از نوع ششم رو، قراردادهای بسیار بزرگی رو واسطه شده که انجام بگیره بین سالهای 2022 تا 2025. در یکی از این قراردادهای بسیار پر سر و صدا 70
میلیون دلار کسب کرده و در واسطه‌گری میان رفت و آمد هیئت سودانی به ایران و دیدارهایی که با سپاه پاسداران داشته باشن 7 میلیون دلار پول کسب کرده. همه اینها از طریق اون شرکت مستقر در عمان بوده و همینطور واسطه هایی که او در کشور ترکیه داشته. اما این اتهامات در واقع تا زمانی که او نپذیره این اتهامات رو میشونیم بگیم که خانم مافی بیگناه تلقی میشه تا جایی که بخواد بپذیره هر کدوم از اینها رو. در جلسه امروز باید ببینیم چطور میشه تا بتونه این دادرسی به مراحل بعدی هم کشیده بشه. اما خیلی کوتاه به سوابقش هم اشاره کنم. پروندهش رو من مطالعه کردم. خودش اعتراف کرده که همسر سابقش افسر وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی بوده. بعدتر FBI شنود گذاشته بر روی واتساپ خانم مافی و 62 تماس دو طرفه او با یکی از مقامات وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی رو رصد کردن. در این گفت و شنودها FBI دریافته که او اموال مصادره شده‌ای داشته خانم مافی در ایران در سال 2020 که وزارت اطلاعات ازش خواسته یک شرکت در امریکا راه اندازی کنه و از طریق سود اون بتونه اموالش رو پس بگیره. خانم مافی این رو رد کرده، گفته هیچ کس از من نخواسته که در امریکا شرکت ثبت کنم. اما بعدتر در این پرونده خودش اعتراف کرده که یک مأمور وزارت اطلاعات به او برای اختلافات ملکی و همینطور مسئله سربازی پسرش کمک می‌کرده. در عین حال خانم مافی گفته که اطلاعات دیگری در مورد یک شبکه مالی بزرگ پولشویی سپاه پاسداران در اختیار داره که این مسئله است که پرونده رو امنیتی میکنه، مهم میکنه، اونم به خاطر تحولات جاری در منطقه. اینو هم باید بگم که فرداد پرونده سیلده، یعنی محرمانه است. بسیار سخت و محافظه‌کارانه قضات اطلاعات رو یا دادستانی اطلاعات رو در اختیار رسانه‌ها قرار میدن. اما اون چیزی که مشخصه اینه که دو همدست دیگر در این پرونده وجود داره که نه مشخص نیست که اصلا ساکن امریکا هستن یا خیر، ولی تا اون دو همدست مشخص نشن و تا اطلاعات در مورد اون شبکه مالی بزرگتری که وجود داره در اختیار قضات این پرونده قرار نگیره، احتمالاً که روند دادرسی طولانی‌تر خواهد شد. من باید برگردم داخل که بتونم جلسه تفهیم اتهام رو شرکت بکنم تا بتونیم آخرین ها در مورد این پرونده رو دست به دست بیاریم. ممنونم از تو نیلوفر منصوری، خبرنگارمون مقابل این دادگاه در لس آنجلس با ما. طبیعتاً در ساعت‌های پیش رو نیلوفر گزارش‌های بیشتری بعد از تشکیل جلسه در اختیار ما و شما قرار خواهد داد. حزب دموکرات کردستان ایران به ایران اینترنشنال گفته نیروهای آمریکایی در رهگیری بخشی از حملات موشکی و پهپادی جمهوری اسلامی به مواضع احزاب کرد در اربیل نقش داشتند. به گفته منابع مطلع این حملات شامگاه دیشب و صبح امروز چند بار تکرار شده. ترسکه صادقی گزارش میده. فرمانده بلندپایه در حزب دموکرات کردستان ایران در گفتگوی اختصاصی با ایران اینترنشنال برای اولین بار تایید کرد که نیروهای آمریکایی در عملیات‌های رهگیری و انهدام پهپادها و موشک‌های سپاه پاسداران که به سمت احزاب کردستان ایران شلیک میشن مشارکت دارند. بر اساس اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال، نیروهای آمریکایی اخیراً در مواردی از جنگنده‌های تهاجمی خودشون که در واقع مخصوص عملیات پشتیبانی زمینی هستند و قابلیت این رو دارن که پهپادهایی که در ارتفاع کم پرواز میکنن رو هدف قرار بدن استفاده کردن و این حملاتی که از سمت سپاه پاسداران به احزاب کردستان ایران میشه رو منهدم کردن. اطلاعات رسیده به ایران اینترنشنال در واقع تایید میکنه که فقط در 24 ساعت گذشته 15 بار مواضع احزاب کردستان ایران، حزب کومله کردستان ایران در سلیمانیه، حزب دموکرات کردستان ایران در اربیل و حزب آزادی کردستان هدف حملات موشکی و پهپادی سپاه پاسداران قرار گرفته. نگرانی هایی که وجود داره این هستش که این حملات در میانه آتش‌بس در سکوت دولت بغداد داره انجام میشه. احزاب کردستان ایران تاکید دارند که جمهوری اسلامی در واقع از پایگاه‌های مرزی خودش برای حمله به کردستان عراق مشخصاً به احزاب کردستان ایران داره استفاده میکنه. البته که در مدت گذشته اونها درخواست کردن از دولت بغداد، درخواست کردن از جامعه جهانی که فشارهای خودش رو افزایش بده تا اینکه حملات به احزاب کردستان ایران هم متوقف بشه. با این حال ما واکنشی نه از سمت دولت عراق نه از سمت جامعه جهانی ندیدیم که باعث بشه تحت
فشار یا تحت درخواست‌های مشخص حملات مداوم به احزاب کردستان ایران متوقف و به این ترتیب میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. ممنون که همراه بودید.